یادتون باشه جلسه بعد رحم میارم من بگم سمنم بیارم که روش سم زدنم هم بهتون نشون بدم هم تمرین کنم. باش بگیره این رینگ اولشه. این رینگ دومشه. اینم رینگ سومش. این رینگ سومه و این الان چیه؟ خود سوراخ بادی رحمه. من رینگ آخرش 4 شد. خب نگاه کنید اینجا من دارم بایفارکیشن رو بهتون نشون میدم. نگاه کنید این میره توی این شاخ، میبینید شاخ این طرف، این هم میبینید بایفارکیشن اون واقعی از اینجا اتفاق افتاده. میبینید دیوارهای رحم این رفته توی این شاخ و این یکی هم توی این شاخ. خب حالا این ساختار حالا مثلا جسم زرد خود حواستون باشه ممکنه توش فولیکل باشه خواب نکشه سر صورت شما. نکنید این الان جسم زرد این طرف، حالا میگن زرد ولی همچین زرد نیست. نگاه کنید میبینید یه خود زرد پره و این هم جسم زرد طرف مقابل. میبینید داخل ساختار تخمدان چیه؟ فرو رفته. میبینید این و این هم جسم زرد مقابل. خب این هم که فولیکله. میبینید یه فولیکل کوچیکه دیگه، حالا سوراخ کردن نیازی نیست. نکنید ما اول قبل از اینکه بگم اینو حالا تو تئوری خواهم گفت، براتون توضیح خواهم داد. نگاه کنید جنین رو اطرافش رو اصطلاحاً حالا از حدوداً 45 روزگی به بعد رو بهش میگیم فیتوس، از زیر 45 روزگی رو بهش میگیم امبریو. خب حالا این رو ما فرض میگیریم این چیزی که الان من میبینم یه چیز اولش نزدیک 3 ماه داره، یعنی 2 ماه خورده ای هست. خب این بالای حالا مثلا فرض بگیریم 45 روز باشه، دیگه الان این میشود فیتوس. خب معمولا فیتوس اطرافش چی قرار داره؟ مایع آمنیوتیک، اطراف مایع آمنیوتیک پرده آمنیوتیک، بعد اطرافش مایع آلانتوئیک و بعد پرده کوریو آلانتوئیک. اون پرده کوریو آلانتوئیک یا آلانتوئیکه که وصل میشه به رحم مادر و اصطلاحاً بهش میگن کوریو آلانتوئیک. خب توی گاو چون کوتیلودوناریه محل اتصال کوتیلودون ها هستن. کوتیلودون
و کارنکل سمت مادریه، کوتیلودون سمت جنینه. عملا مجموعهش رو بهش میگن پلاسنتوم. اگر شما حالا تو این، چون خیلی هنوز به 3 ماه نرسیده، این پلاسنتوما قشنگ محسوس نیست که مثلا بخواید زیر دست لمسشون کنید. خب قسمت غیر پلاسنتوما رو یعنی مایعی که بیرون‌تره میریزه بیرون. مایع چیه؟ این آمنیوتیکه. خب پرده آلانتویک با کوریون وصل شده به چیز. اینی که الان دیدید، پرده‌ای که میبینید الان میاد بیرون، میبینید این دورشه یه توپیه، این پرده آمنیوتیکه. میبینید این پرده آمنیوتیکه. این آلانتویکه، این قسمت چیه؟ آمنیوتیکه. این الان پرده آلانتویکه. اون محل اتصالی که گفتیم پلاسنتوم ها، یعنی این که سمت جنین کوتیلودون نازکه، سمت مادر که کارنکله یه خورده برجسته است و این قشنگ مثل پرز بهش چسبیده. و در نهایت اینها میبینید که به هم دیگه متصل میشن اروبیکاس بند ناف و وصل میشه به جنین. سایز جنین از اینجا تا اینجا اولو خوشه شاید 8 سانت باشه، از قاعده دوم تا تاج سرش. 8 رو به اضافه 21 بکنیم، حالا بگو 9 30 ضرب در 2.5 60 میشه چقدر؟ 75. یه اولوش 75 روزش 80 روزش. حالا فرمولش رو سر کلاس ها. پس این نگاه کنید، آمنیوتیک پرده آلانتوییکه، ولی اینی که الان توه یه پرده نازکتری نگاه کنید، میبینید مثل این توپه اینجا، این آلانتوییک. اینا هم چی هن؟ این لکه ها گفتم دیگه کوتیلودون. این سمت جنین کوتیلودون هم که وصل میشن به چی؟ به کارنکلای مادر. معمولا شاخ آبستن، مجموعه کوتیلودون کارنکل هم ما بهش میگیم پلاسنتوم. سمت تو شاخه نگاه کنید، اینه وصل شده بگید، این کارنکل. سمتی که شاخ آبستن است اینا معمولا بزرگتر. هر چقدر به بند ناف نزدیکتر باشن باز بزرگتر. تو شاخ غیر آبستن که این میشه که این پرده ها توش میرن و این اتصالات هم هست، ولی هم کوچیکترن هم سایز به اصطلاح بزرگ شدن این هم خیلی کمتر و کوچیکتر از سمت آبستن. پس این چی شد؟ اینها کارنکل که این کوتیلودون ها مثل یه پوست پیاز داخل این کریپت ها پرزاشون فرو رفته، با هم دیگه متصلن و جدا نمیشن به این راحتی. این خب حالا مرده و در دوچار چه شده که این اتفاق افتاد. خب سوال حالا برای رد کردن سوند و اینا بمونه یه مقدار روی حالت طبیعی باشه بهتره که الان من دقیقا این فولیکول
پاشکود یا جسم ضرب بودش که در دیواره تخمدان قرار نمیگرفت، یعنی در خود مرکز تخمدان بود اگر اشتباه نکنم. درسته؟ توی دیوار است. حالا میگم بذار بوز تو مرکز بذار اونم اینجوری لمس میشه، یعنی به همین شکلی که ما توی چی؟ یعنی در لمس که ما مثلا تخمدان رو لمس می‌کنیم و فولیکل ها رو حس می‌کنیم به صورت دون دون کوچیکا نه بزرگا رو، چون الان حالا میگم نیست بوز دوستان که در مرکز قرار می‌گیره فولیکولا رو اسب الان برای اسب هم همونطوری رو حس می‌کنیم نه خیلی ضعیف‌تر ولی حس میشه. نره جنیتال توبیرکلش مدونه من به دنیا اومد میگم مثل پشتکار دیگه. نه این که آبستان بوده احتمال خیلی زیاد چیز هم که میبینید احتمال خیلی زیاد ممکنه چیز بوده باشه. حواستون باشه این خیلی دستمالی هم بعدش دیگه نکن. چند تا چیز داریم ما اینجا، چند تا مجرا داریم، یه دونه ورید، یه دونه شریان، یه دونه اوراق. سه تا میبینید؟ مجرای اوراق. خب بس. مرسی.